از همین الان تصمیم میگیرم مهاجرت کنم. نمیدونم پروسش چقدر طول میکشه، اصلا نمیدونم قراره چی کار کنم. میدونم که باید زبان بخونم، اگر بخوام تحصیلی برم باید یه سری کارو کنم، برای دانشگاه اپلای بگیرم. اینجا دیگه جای موندن نیست. از اون ویدیویی که دیدین حدوداً 2 ماه گذشته و من واقعاً 2 ماه قصد مهاجرت دارم، ولی هیچ کاری براش نکردم. خیلی ازم پرسیده بودن که مگه اینجا چشه؟ چرا میخوای مهاجرت کنی؟ سرعت ماورایی 8 کیلوبایت بر ثانیه، یعنی یا حسین. همونجور که مشاهده میکنید آینه این بنده خدا رو زدن. این آقا پوریا دوست خوب منه. پوریا دستتو نشون بده برار. خوشم زدن سه چاقو خورده زده 10 و 13 دقیقه روز همونجا یه نفر رو خفت کردن 130 تومن پول دادیم، مثل حیوان با اون برخورد کردن. دارن نهار میخورن، بارمون رو راه نمیندازن، دارن نهار میخورن. باجه ها یکی در میون خالی، یکی داره بازی میکنه. والا دلیل خاصی ندارم، خوشی زده تو سرم و پررو شدم. دوست دارم برم یه کشور بهتر. مشکلی نداره اینجا، من مریضم. رفتم تو اینترنت گشتم، تو یوتیوب گشتم، با یک مشاور مهاجرتی آشنا شدم. رفتم دفترشون، با دلار 50,000 تومانی حدوداً 320 تومن خرجم شد تا فقط بگن با این مدارک و با این شرایطی که من دارم حدوداً چقدر زمان میبره و کدوم دانشگاه ها میتونم اپلای کنم. رفتم اونجا، اولین سوالی که از من پرسیدن این بود که معدل دیپلمت چنده و من با صراحت تمام بهشون نگاه کردم و لبخند ژکوندی که بر لب داشتم گفتم من دیپلم ندارم. واقعا دیپلم ندارم، نتونستم بگیرم، چون تایمی که همه داشتن درس میخوندن من داشتم کار میکردم تا بتونم سیستم گیمینگ بخرم. سیستم گیمینگ رو خریدم ولی فکر نکنم ارزشش رو داشته باشه، چون نتونستم درس بخونم، نتونستم معدل بالا کسب کنم، نتونستم تو این مدت زبان یاد بگیرم، ولی سیستم گیمینگ دارم. تنها کاری هم که باش نمی کنم گیمه، کاری نداریم. بهشون گفتم یعنی چی؟ یعنی هیچ راهی نداره که من بتونم مهاجرت کنم؟ گفتن چرا، راه داره. یکی از راهاش اینه که بری مدرسه شبانه ثبت نام کنی، اونجا درسایی رو که افتادی و پاس کنی، دیپلمتو دوباره بگیری، معدلتو ببری بالاتر، چون این معدلی که من داشتم هیچ جا منو قبول نمی‌کرد. معدلم 14 و خورده‌ای بود و حداقل معدل برای قبولی 15 و خورده‌ای بود، یعنی من 1 نمره معدلم کم داشت تا به حداقل اپلای برسم. دقیقا نمیدونم چرا از جمله های ماضی استفاده میکنم. کم داشت یعنی الانم کم داره. رفتم مدرسه شبانه ثبت نام کردم و از اونجایی که اون آقا خیلی مادر محترمی داشت، خیلی منو اذیت کرد. هی میرفتم هی میگفت مدارکت کامل نیست، برو شناسنامه مادرتو بیار، شناسنامه پدرتو برو بیار. شناسنامه پدر رو بردم، کپیشو برو بیار. خیلی اذیتم کرد تا اینکه بالاخره منو قبول کرد که یه جا بهم گفت تو مشمولی، باید بری سربازی و من هیچ تصوری از سربازی نداشتم. یه دقیقه، من هیچ تصوری از سربازی نداشتم و الانم نمیخوام برم سربازی. رفتم با کلی سختی و مشقت 1 سال معافیت تحصیلی گرفتم. گفتم من نتونستم دیپلممو بگیرم، من 1 سال وقت میخوام، 4 تا درس افتادم. بهم معافیت تحصیلی رو دادن
معافیت تحصیلی رو بردم و بالاخره قبولم کردن و 1 ماه الان وقت دارم. امروز 6 آذره، من تا 6 دی وقت دارم این 4 تا درس رو پاس کنم. تو این 1 ماه میخوام هر هفته رو به صورت اپیزود قرار بدم که چطوری من قرار این 4 تا درس رو پاس کنم و ممنون میشم که توی این بازه زمانی کنارم باشین و از 50 تا سابسکرایب خودمون رو ببرین بالا، حداقل 55 تا 60 تا. این 1 ماه من فرصت دارم ترمیم معدل کنم. بعد از این 1 ماه تازه باید برم سراغ آیلتس. بعد از آیلتس تازه برم کارهای اپلایم رو انجام بدم. میدونم که خیلی راه زیادی دارم و این 1 سال میخوام سعی کنم ویدیوهاشو به اشتراک بذارم. اولین مرحله ترمیم معدله. ترمیم معدلم 1 ماه وقت داره، 4 تا درس، 4 هفته، 1 ماه 4 هفته. این 4 هفته رو میخوام به صورت 4 تا اپیزود قرار بدم توی چنلم که چطوری درس خوندم و با اینکه هیچ ذهنیتی از درس نداشتم و اصلا قصد دیپلم گرفتن رو نداشتم، چجوری باید دیپلممو بگیرم، با معدل بالا هم بگیرم که دانشگاه قبولم کنن. همین دیگه. سابسکرایب بکنید لطفاً. خداحافظ.